هر ملاقات میام مردم همین فقط داد ای دستی همین پسریدنیکو، داد ای دستی همیو، داد ای دستی کسایی که میبرن مردم کار میفرمونن، فریب میکنن، حقشون هم میخوان. برادرای عزیز و گرامی، در همه جایین یا در کجای باشین نباشین از خدا بترسین، ای خدا بترسین. به خدا قسم فکر نکنین که شما این مردم فریب کردین، حقشون خوردین. نه، شما این را فریب کردن نمیتونین. همین یک آهی دلی میکنه کو میگه خدای مهربان زهری تنه چوکو، یا میگه خدا نصیبت نکنه. سخن ای آدم مظلوم ای روی حدیث 7 آسمان هم میگه سوراخ میکنه میگذره، یگان پرده نیست. الله میگه راستا میگه سخن ای آدم میآید، دعای راستا میآید. وقتی دعایی که رفت ای نزد خدای مهربان برای پشتیبانی این البته به البته چاره دیده می شود، لیکن تو عذاب یا درد خدا را طاقتش نداری برادر عزیز، نداری. در دنیا هم همین از وقتش توجی که ما برادرای یک گپ داشتن میگفتن که درخت از آب و انسان ای دعا. اکو وقتی از دعا سبزم که شوی با ای دعا از دعا با برادر بدبخت هم میشه. این مردمی که در اینجا میآیند یا ایروی مستی نمیان کوخی، اینجا آمدن برادرها یا ضرورت پیدا شدگی های. اینا خیلی و خیلی مشکلات بالاشون آمد. بسیاری هم اینا را من زمانی در مسجد بودم به نام خدا بیاد دارم، صدها آدم در بلیت خریدگیم، خودم خریدم گفتم برم، قرض نه ما بگی برم. قرض قطعی میخستن می آمدن مقصد در همین جا کار کنن با قرض. بسیارش با ای بانکا قرض میگرفتن. تصور که برادری عزیز و گرامی، واقعا همین رحمت در کجای، انصافت در کجای. او پیغمبر نازنین میگه من لا یرحم لا یرحم، من لم یرحم الناس لا یرحمه الله. پیغمبر میگه کسی اگر با مردم رحم نکنه الله با او رحم نمیکنه، الله با او رحم نمیکنه. الله رحم نکرد ای برادر تیکه تیکه میشه، به خدا قسم پاره پاره میشه. او تو چی چند قزوری نمیگ اندک اگر میکروب میگیرد در این مینه سرت بپرد یک امر حرس کردن کچودا دیوانه میگردی، هیچ چی نیستی. الله ظلم بسیار بد میبینه، بسیار الله مهربان ظلم بد میبینه. این ظلمه. فریب نکنین برادر عزیز، فکر نکنین که او شما اکو مقصد آشی بدن تان بشه، نه هیچ وقت. زین لحاظ در نسبت حق یکدیگر بسیار احتیاط کنیم برادر از احتیاط کنیم. میلش تو پسرد نیکی حق تا بگیر، حق تا همو است که برادر عزیز این میجه در من 100,000 مقصد من مصلحت کردگیم، 100,000 مصلحت چی دای دادر جان، این همی 80,000ش حق شما، این همی 20,000ش برای که من کارتون یافتم این من میگیرم. گپ حق چه بگم مردکو بگن اکا 100 جان خدا ما همی کار بگردن میگیریم، بگی هم 20,000 از خودت آشی بدنت، یکی 80 بعد 100,000 را بگیری بیای و با در اینجا چارزانو بزنی و رو تا سفید سیاه کنی و ما همین بازی برادران یک 70,000 60,000 بگوی قسم زیاد چه نشانتی و همش حرامن و حرامن برادر عزیز. رای درستش هست. آخی خدا عرق حرام گفته، این روی ساکای نازنینش حلال گفته. آخی خدا پرسنت حرام گفته، حرام گفته، لیکن مزاربه را حلال گفته. او همین هم رای حلال داره، حق شبگو حلال، دروغ گفتی حرام. اتو وقتی حرام میخوری قرآن میگه که یا ایها الذین آمنو، ای کسانی که ایمان دارید
کلوا من الطیبات و عملوا صالحا. الله را بین، کسانی که ایمان دارید اول لقمت حلال که بعد مرا عبادت کن. اول لقمت حلال که بعد مرا عبادت کن. تو اگه سومی مردم در کیسه آرق زده سیر بگردی و با بیای در جمعه بخونی، جمعه خاک میشه. نه جمعه قبوله، نه شنبه قبوله، هیچ کامش قبول نیست. برای همین برادرای عزیز، این لقمه حلال بسیار نقش مهم داره، بسیار نقش مهم داره. برای همین از دیگر را فریب نکنیم، حقی از دیگر را نخوریم. فکر میکنم حدیث دیگر نمیارم، به خدا قسم چندین حدیث ها در ذهنم دارم، لیکن یک نکته بس است، اگر شعور است ورنه چو چراغ پیش کور است. برای آدم با فهمم یک اشارش بس است. الله خیرتون. تا یکان سوال دیگه باشید.